ریاست وزارت کارهای داخلی ولایت سوغد در یک گزارش ویدیویی تفصیلات کشتار بیرحمانه در جماعت آبردان نوع مشهور را نشر کرد. اکبر شریفی سخنگوی ریاست وزارت کارهای داخلی سوغد گفت ساکن 23 ساله این جماعت دلاور خوجه تورایف به قتل عمدی 33 سالش امیربک اسلاموف ایبدار می شود. خود حادثه کشتار شب 9 دکامبر تخمینا ساعت 22 روی داده است. مرده امیربک اسلاموف را روز 14 دکامبر از درون یک چاه در راه کنار دیهشان پیدا کردند. وزارت کارهای داخله قبلا گفت که ساکن آبردان در زمینه رشک نسبت به همسرش معتبر دست به قتل عمدیش زده است، ولی تفصیلات این حادثه نشان میدهد که اصل قضیه خیلی فراتر از رشک بوده است. دلاور خوجه تورایف در این گزارش اقرار کرد که در زمینه خصومت شخصی دست به جان امیربک اسلاموف زده است. ما اسلام وقتی در مسکو یک سال باز کار میکردیم، در اونجا بینام جمع نقشه شد. بعدا از تلفن ما رسمای اولیام گرفته، فوتوشاپ کرده من شانتاژ کردن گرفت، حق اسلوبی خودش موندن گرفت. بعد اونجا بازم ما فکر کرده معامله کردیم و تو تاجیکستان آمدن من. بعدا به ما سنتبر آمد، باز دوباره سر کرد همین کار رو شد که بازم همین شانتاژ کردن و من خیلی هر خیلی اسلوبی موند، هر خیلی موند که من طاقت نکرده. به گفته مقامات ملیسیا شب 9 دکامبر اسلاموف را برای گفتگو به کنار راه ماشینگرد جماعت آبردان دعوت کرده در آنجا با تبری از خانه آوردهش او را به قتل رساند و جسدش را در درون چاه پرتافت. در گزارش او میگوید که به این ملاقات با مقصد کشتن اسلاموف رفته بود و از این رو تبرش را از پیش تیز هم کرد. در رابطه با این حادثه نسبت به دلاور خوجه تورایف بر اساس ماده 104 کودکس جنایتی تاجیکستان پرونده آغاز شده است. به او تا 15 سال زندان تهدید می کند.